ارتش ملی نیروی پر اقتدار کشور به حساب رفته در حفظ مرز و بوم مملکت و یکپارچگی همیشه سپری با اعتماد به شمار می رود. امروزها در صف قواهای مسلح مملکت جوانان جسور و دلیر و فدایی این وطن و این سرزمین اجدادی خدمت می نمایند که دائما بهر حفظ و حمایت این سرزمین از پای ناخالف دشمن آماده هستند. در قسم حربی وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان جوانان با ننگ و ناموس کشور خدمت مادر وطن را پیش برده در همدلی و متحدی صادقانه و صافدلانه قرض فرزندی و وجدانی را به جا می آورند. واقعا خدمت به وطن قرض مقدس شهروندی به حساب رفته جوانان با ننگ و ناموس کشور با درک بلند مسئولیت شناسی و افتخار و سعادتمندی خدمت حربی را پیشه می کنند. جزء تامهای وزارت مدافعه کشور قطار دیگر نهادهای دولتداری و ساختار و مقامات نظامی یکی از بهترین ثمره‌های استقلالیت بوده جزء مهم قواهای مسلح کشور به حساب می رود. محض با تلاش و دستگیری‌های پیوسته سرفرمانده عالی قواهای مسلح پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ارتش ملی به یکی از واحدهای پر اقتدار نظامی تبدیل یافته با تمام شرایط و نوترین یراق و اسلحه جنگی مجهز می باشد. من معلوماتم عالی بوده. طول 8 ماه می شود که در این قسم حربی ادای خدمت کرده ایستادم و در دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان در فاکولته حقوق شناسی تحصیل کرده بودم و امروز با تمام هستیم میگویم که من برای وطن و ملتم همیشه جانم را فدا میکنم. امروز از تمام گوشه و کنار کشور عزیزمان که در این قسم حربی هستند و خدمت کرده ایستادیم برادرانیم و همیشه از یک گریبان سر میبریم برای حفظ وطن و ملتمان جان را فدا میکنیم. پس از ختم دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمی باباجان غفورов از فاکولته تاریخ و حقوق من به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان شامل گشتم و امروزها با دستگیری پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان صف ارتش جوان تاجیکستان نیز روز زیاد شده ایستاده است. همچنین به غیر از این تمام شرط و شرایطی که این حال ما با چشم خود آمدیم در این صف قوای مسلح دیدیم بهتر گشته ایستاده‌اند و به درجه عالی نیز میباشند و من از آن افتخار دارم که این حال به وطن سر بلندانه خدمت کرده ایستادم و پس از ختم خدمت حربی نیز آینده برای ملت خود با صادقانه از صمیم قلب خود خدمت خواهم کرد. در وقت‌های فارغ از درس و مشغولیت گذرانی سربازان در اتاق فراغتی و معیشی به مشغولیت‌های گوناگون هر یک موافق به ذوق خود مشغول می‌گردند. این باعث باز هم مستحکم گشتن مهر برادری و دوستی بین آنها می‌گردد. ارتش ملی حالا به مکتب آماده‌سازی کادرهای به خلق و ملت صادق و وفادار تبدیل یافته خدمت در صف آن مایه افتخار جوان وطن دوست و وطن پرور میباشد. شجاعت و مردانگی سربازان تاجیک ادامه کارنمایی و فداکاری هزاران رادمردان سرزمین اجدادی ما می باشد که خدمت کردن به مرز و بوم را رسالت مردانگی و میهندوستانه و خدمت به پدر و مادر می دانستند. در رفت خدمت حربی کس روحن و جسمن آب و تاب یافته از مکتب مردانگی و شجاعتمندی می گذرد. من سرباز خطاری از قسم حربی 08362 مدت 1 سال و 9 ماه می شود که در این قسم حربی خدمت کرده ایستادیم. امروزها در تمام قسم‌های حربی ولایت سوخت شرایط‌ها با تمام درجه‌اش مهیا شده است. سربازان از این شرایط‌هایی که جناب عالی پیشوای ملت محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای سربازان و افسران تمام شرایط‌ها را واگذار کردند و از این شرایط‌ها باشد ما استفاده برده ایستادیم و برای اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت بسیار منتدار هستیم که چنین شرایط‌ها را برای ما واگذار کردند. من افتخار از آن میکنم که انا همین لباس مردانگی را پوشیدم و برای صداقت به وطن و مادر خدمت کرده ایستادم و وعده میدهم که برای تاجیکستان عزیز تا آن دمی که نفس دارم خدمت میکنم. قواهای مسلح کشور قادر است هر لحظه و هر ساعت هر ذره خاک وطنی عزیزمان را چون گوهری که چشم حفظ و حمایه نماید.